بالاخره بعد 2 سال و نیم یانگ تاک به جرم خودش اعتراف کرد و از زندان آزاد شد. های واتساپ، به چنل خودتون خوش اومدید. امروز میخوایم داستان آزادی یانگ تاک از زندان رو بررسی کنیم. لایک و سابسکرایب و کامنت یادتون نره. بدون معطلی بریم سراغ این ویدیو. تولدم نمی‌کنم شمع رو فوت میکنم ایزا رو دود شده کیفمو کوک سک میرم بالا گرم بشه سرمایتون. یانگ تاک رپر اهل شهر آتلانتا که هممون با ترکاش خاطره داریم و دید ترکای خفنی داده، 2 سال و نیم پیش به اتهام تجاوز جنسی، قتل و دزدی مسلحانه ماشین و فروش مواد مخدر به زندان افتاده بود و محاکمش هم خیلی طولانی شد. یانگ تاک مالک اصلی لیبل یانگستون لایفه که گانا هم عضو همین لیبله. اوایل این پرونده همه اعضای گروه رو دستگیر کردن، ولی گانا زودتر از همه آزاد شد. و به همین خاطر هم خیلی از رپرها مثل لیل بیبی و لیل درک و فیوچر گانا رو اسنیچ خطاب کردن و با اینکه رفیق صمیمی بودن آنفالوش کردن و اومدن یه جورایی دشمن گانا شدن و بعدش تو ترکاشون بهش دیس دادن و هی بهش تیکه انداختن و گفتن اسنیچه و آدم فروش. بعدش هم گانا اومد و یه آلبوم داد به اسم گیفت اند کرس و توش خودشو از اتهاماتی که بهش زده بودن تبرئه کرد. گانا تو این آلبوم گفت که یانگ تاک داداشیمه و من اصلا نفروختمش و کلی ما با هم خاطره داریم، چجوری میتونم رفیق صمیمی و داداشیمو که از روز اول باهاش بودم و بفروشم. و گفتش که من خودم واسه این اتفاقاتی که واسه یانگ تاک و گروه هم افتاده ناراحتم. دلیل اصلی که یانگ تاک به زندان افتاده به خاطر بیفی بود که با وایفن لوچی داشت که اونم رپر اهل آتلانتاست و عضو لیبل تی آی جی یا تینکیز گیمه. خلاصه که یه درگیری بینشون اتفاق میفته و اعضای گنگ وایفن و اعضای گنگ وایسل با همدیگه درگیر میشن و کار به کشت و کشتار و دعوای خیابونی کشیده میشه. چندین نفر کشته میشن. مردم اون منطقه هم این اتفاق رو به پلیس گزارش میدن و پلیس هم میاد تمام اعضای وایسل رو دستگیر میکنه و به زندان میندازه. و تو این درگیری‌ها و کشمکش‌ها یه نفر از اعضای وایسل میاد یکی از بلادای آتلانتا رو میکشه. چون یانگ تاگ هم مالک اصلی لیبل وایسله، به خاطر همین بیشتر از همه تو زندان نگرش داشتن و بهش مشکوکن و میگن تمام این داستانا زیر سر یانگ تاگ. مدارک و شواهد هم علیهش خیلی زیاد بودن و مردم ایالت جورجینا هم به خاطر موزیکای گنگ و خشونتبار یانگ تاگ ازش شاکی بودن و رفتن تو دادگاه علیهش شکایت کردن و به شاکیای این پرونده اضافه شدن. مردم ایالت جورجینا از یانگ تاک خیلی شاکی بودن که فعالیتاش و موزیکاش تاثیر بدی رو منطقه و بچه‌هاشون داشته. خب میدونید دیگه وقتی آدم میفته زندان، هر کسی که از طرف کینه به دل داره و یه ذره باش بد بوده میاد به پرونده اضافه میشه و سعی میکنه اون طرفو بیشتر تو زندان نگه داره و بیشتر عذاب بکشه. حکم یانگ تاک صادر شد و براش 15 سال آزادی مشروط بریدن که با این شرایطی که براش گذاشتن تو زندان میموند خیلی بهتر بود. اولین شرطش اینه که حق نداره تو محله‌ای که توش بزرگ شده یعنی شهر آتلانتا حضور داشته باشه به مدت 15 سال. که خیلی بده یه دفعه 15 سال تو بعد از شهری که توش به دنیا اومدی و دوستات و خانوادت دور باشی و باید نقل مکان کنه به شهر دیگه. دومین شرطش اینه که حق نداره هیچ کدوم از اعضای لیبل وایسل رو دیگه ببینه. ولی یانگ تاگ و وکیلش از قاضی درخواست میکنن که یانگ تاگ بتونه برادرش آن فونک و گانا رو ببینه که این افرادی هستن که خیلی بهش نزدیکن و باید باهاش موزیک بسازن. خودش گفته گانا هم مثل داداشمه. یه شرط دیگه‌ای که برای یانگ تاگ گذاشتن اینه که تو موزیکاش دیگه نباید از کلمات اسلایم و اسلت و وایسل و اینا استفاده بکنه، حتی کلمه گنگ. از تفنگ و اینا هم نباید استفاده کنه، از مواد مخدر و خشونت و هیچی نباید استفاده کنه. تمام کلماتی که داخل این پرونده بوده. حتی باید چند تا موزیک صلح‌طلبانه و ضد گنگ و مواد و اسلحه بخونه. یه شرط دیگه هم که گذاشتن اینه که هر چند وقت یه بار باید تست مواد بده که نباید مثبت در بیاد تستش. حالا با شرایطی که حکم یانگ تاگ داره، وکیلش برایان استیل بهش گفته بود که اگه چند ماه دیگه هم تحمل کنی من میتونم آزادی کامل رو برات بخرم. واسه اوکی کنم دیگه همه چی. ولی تاگ به خاطر 6 تا بچه‌ش و خانواده‌اش توافق رو قبول کرد و به جرماش اعتراف کرد. از شرایط دیگه این حکم اینه که قراره یه کنسرت خیریه برگزار کنه و بعدش هم باید 3 سال $100,000 به پلیس بده تا اسلحه‌های غیرقانونی رو از شهر آتلانتا جمع کنه. تو حکمی که به یانگ تاگ داده بودن اول میخواستن تمام فعالیت موزیکی رو از یانگ تاگ بگیرن، ولی وکیلش گفته که این یه آرتیسته، موزیک تمام زندگی اونه، نمیتونید این کارو باش بکنید. و حق هر آرتیستی که شغلشو بتونه انجام بده. تاگ هم جلوی قاضی اعتراف کرده و گفته من فهمیدم که نباید با همه خوب باشم و سریع به همه اعتماد کنم و به هر کسی پول و هر چیزی که دارم و بدم که کارهای خلاف بکنه و ازش پشیمونم. از دوستاش، خانواده‌اش و حتی از پلیس هم عذرخواهی میکنه و میگه مسئولیت همه کارهایی که کردم و بر عهده میگیرم.
و از این کار پشیمونم. میگه منو ببخشید. بعدم میگه من عمدن باعث این اتفاقات نبودم و از اشتباهاتم درس گرفتم و دیگه این کارا رو نمیکنم. تهش هم قاضی میگه که یانگ تاک داره ادعا میکنه که گنگستر رپ فقط توی موزیک و تو دنیای واقعی نیست. اما به هر حال رو مردم و بچه‌ها تاثیر منفی داره، چون فکر میکنن که یانگ تاک هم از همین راههای گنگستری و خلاف و مواد مخدر و چیزایی که تو رپش میخونه به شهرت و ثروت و پولش رسیده. در صورتی که اینجوری نیست. تاک به خاطر توانایی که تو موزیک داره به این جایگاهش رسیده. بعدش هم قاضی بهش گفت که به جای اینکه موزیکای خشن و منفی بخونی، بهتره که موزیکایی بخونی که برای مردم فایده داشته باشه. انتهای دادگاه هم اینجوری شد که اگر کارهای خلافی که تو پرونده گفته شده مثل دعوای گنگستری، فروش مواد مخدر، استفاده از اسلحه و همکاری با اعضای وایسل رو انجام بده، به 20 سال حبس محکوم میشه. و از اون طرف هم اگه این 15 سال آزادی مشروطش رو بتونه بچه خوبی باشه، میتونه آزادی کاملش رو دوباره به دست بیاره. در ضمن یانگ تاگ هم باید حواسش باشه که دشمنا و شواهد و شاکیای این پرونده اونو زیر نظر گرفتن و با کوچکترین اشتباه اونو دوباره میندازنش زندان. خب اینم از ویدیو امروز. امیدوارم که هیچ رپری تو هیچ جای دنیا به زندان نیفته، چون رپ هم مثل فیلم یه هنره که رپر توش نقش اون شخصیت رو بازی میکنه. همونطور که بازیگری که تو فیلم‌ها قاتله رو تو دنیای واقعی نمیندازن زندان، رپری که تو ترکاش صحبت گنگ و اسلحه و کشتن و مواد مخدر میکنم نه قاتل و نه مواد فروش و نه گنگستره، پس نباید زندانی بشه. این صرفا یه هنر و نقشه، نباید جدیش گرفت. لطفاً به این هنر احترام بذارید و ازش لذت ببرید و کمک بکنید به رشد این فرهنگ. لایک و سابسکرایب و کامنت یادتون نره. نظراتتون حتما واسم بنویسید. تا ویدیوی بعدی، بدرود.